خداوند در قرآن کریم میفرماد لا یحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم و کان الله سمیعا علیما. خداوند متعال لا یحب الله، خداوند متعال دوست ندارد. خداوند متعال چرا دوست ندارد؟ کلام بد، کلام زشت را که انسان به صدای بلند بگوید دوست ندارد. الا من ظلم، مگر از مظلوم. این که آدم بی احترامی نکند به انسانهای شریف، نه به اون کسی که مثلا آمده فرزند شما را کشته، به خانم شما را هم کتک زده، مال شما را هم برده، اون شخص مستحق حرف بده عزیز من. لذا اینه که به فساق، به فجار، به انسانهای بد، انسانهای بدفعل، انسانهایی که آدم کش هستند، بالخصوص اونهایی که انسانهای زیادی را میکشند، بیدین میکنند و به دین خدا خیانت میکنند، به اونها اگر شما بد بگویید، این از لحاظ شرعی، از لحاظ دین اسلام حرمتی ندارد، حرام نیست، گناه نیست، بلکه بالعکس آیه قرآن کریم میفرماید خدا این را دوست دارد.